دوستان، برای فصل بهار و تابستون آموزش‌های از ساخت پنیرهای تازه رو آماده کردم که البته دوست داشتم اولیش دسری باشه که هفته پیش فیلم کوتاهی ازش دیدید. متاسفانه مشکلی پیش اومد که در آینده نشون میدم. امروز میخوام اسکیر یا همون ماست ایسلندی رو آموزش بدم. حالا نمیدونم چرا در ایران بهش ماست میگن، در واقع نه ماست واقعیه نه پنیر واقعی، میشه گفت یه ترکیبی از پنیر و ماست هستش. اگر بخوایم با پنیر کوارک یا پنیر کاتیج مقایسه کنیم یه چیزی بیشتر شبیه به پنیر کوارک هستش. پنیرهای تازه مثل کاتیج، کوارک و اسکیر پنیرهای خیلی قدیمی هستن، جزو پنیرهای روستایی و محلی دسته‌بندی میشه. روستاییایی که دام داشتن، محصولات لبنی مصرفی روزانه خودشون رو درست میکردن. کره یکی از مهمترین محصولات لبنی بوده همیشه و برای درست کردن کره هم اول باید خامه رو از شیر جدا کرد و اون چیزی که باقی میمونه چند لیتر شیر بدون خام است. پنیر کهنه هم که معمولا درست نمی کردن، میمونه پنیرهای تازه مثل کوارک و کاتیج و اسکیر. البته اسکیر یکی از محصولات سنتی ایسلندیه که تاریخچه چند صد ساله داره. این پنیر از زمانهای خیلی قدیم توسط واکینگ ها تولید می شده و میشه گفت جزو میراث غذایی این کشور هم به حساب میاد. خب حالا اسکیر یا ماست ایسلندی چی هست که اینقدر طرفدار پیدا کرده؟ اسکیر غنی از پروبیوتیک هاست. به دلیل فرایند تخمیری طولانی که داره سرشار از باکتریای پروبیوتیکی هستش که به هضم غذا و سلامت دستگاه گوارش کمک میکنه. کم کالری و کم چربه. برای کسانی که رژیم غذایی خاصی دارن یا به دنبال کاهش وزن هستن عالیه. به خاطر تخمیر طولانی و چند مرحله‌ای که داره لاکتوز کمتری نسبت به پنیرهای تازه دیگه داره. پروتئین بالایی داره. البته باید بگم پروتئین پنیر کوارک کمی بالاتره. ایسلندی‌ها در بیشتر وعده‌های غذایی به شکل‌های مختلف از اسکیر استفاده می‌کنن و مصرفشون خیلی بالاست. شما هم میتونید در وعده صبحونه به همراه جوی دو سر یا در انواع دسر، شیرینی، کیک، بستنی استفاده کنید یا به شکل نمکی با سبزیجات تازه، خشک و حتی میتونید نوشیدنی‌های متنوع پروبیوتیک درست کنید. حالا در فیلم بهتون میگم به چه شکلی. دوستان، تمام این پنیرهای تازه‌ای که امروز و در آینده بهتون آموزش میدم کاملاً حرفه‌ای و نسخه اصلی دستور این پنیر هاست، نه یک پنیر خونگی، یک پنیری که شبیه به اون پنیرها باشه. من همیشه آموزش واقعی پنیر رو به شما میدم. بریم ببینیم که اسکیر چطوری درست میشه. برای تهیه اسکیر این دفعه از شیر دامداری استفاده نکردم، از شیر پاستوریزه سوپرمارکت استفاده کردم که به شما نشون بدم که میتونید از این نوع شیر هم استفاده کنید. فقط توجه کنید شیر باید کم چرب باشه. 1.5% چربی برای این تخمیر خیلی خوبه. کسانی که از شیر خام استفاده میکنن باید اول خامه رو از شیر جدا کنن. در اول فیلم گفتم که اسکیر ترکیبی از فرایند ماست و پنیر هستش، یعنی یک تخمیر اسید لاکتیکی و آنزیمی. شیر باید حالا پاستوریزه هم اگر شده باشه یا خام باشه باید در دمای 95 درجه سانتیگراد حرارت ببینه. بعد دما که به 40 درجه رسید استارتر رو اضافه میکنیم و بعد هم بلا فاصله مایه پنیر شیردان رو اضافه میکنیم. دما نباید از 40 درجه بالاتر باشه چون برای ماست اشکالی نداره. معمولا باکتری ها بعضیاشون دمای حتی یکم بالاتر هم تا 46 درجه هم دوست دارم، ولی آنزیم ها به دما خیلی حساس هستن و از در دمای بالاتر میتونن بی اثر بشن، عمل نکنن. برای استارتر شما میتونید از ماستای پروبیوتیکی که تا به امروز آموزش دادم استفاده کنید یا نوشیدنی تخمیری
که چندی پیش آموزش دادم. این نوشیدنی خیلی فعاله، در دمای اتاق هم نگهداری میشه، گزینه خیلی خوبیه. یا که هیچ کدوم از اینها میتونید از ماست مورد علاقتون استفاده کنید. مهم اینه که این ماست فعال باشه، باکتری های زنده داشته باشه که تخمیر به خوبی انجام بشه. بعد از این فرایند تخمیر مثل تخمیر ماست انجام میشه. اگه بتونید که دما رو 40 درجه سانتیگراد نگه دارید خیلی عالیه. این کار رو با کمک کیسه آب گرم پتو پیچی میتونید انجام بدید. دیگه فکر میکنم خوب یاد گرفته باشید. برای تخمیر ماست هم محیط رو باید گرم نگه داشت. این کار رو باید اینجا هم درست همینطور انجام بدید. بعد از 5 ساعت شیر لخته میشه و در واقع همزمان تبدیل به ماست و پنیر میشه. همونطور که قبلا گفتم اسکیر یک تخمیر چند مرحله‌ای داره. مرحله اول در محیط گرمتر از محیط دمای اتاق انجام میشه. در مرحله دوم در محیط اتاق در دمای 20 درجه سانتیگراد انجام میشه. دمای اتاق من 21 درجه سانتیگراد بود. ببینید 1-2 درجه بالا و پایین مشکلی پیش نمیاد. بذارید روشنتون کنم. من همیشه گفتم در پنیرها استارتر و آنزیم هیچ وقت نباید همزمان با هم به شیر تزریق بشه. باکتریایی موجود در استارتر شانس برای فعال شدن و تکثیر شدن ندارن، چون که آنزیم خیلی سریع عمل میکنه و شیر لخته میشه. ولی در اسکیر مقدار مایع پنیری که استفاده میکنیم خیلی کمه. 20 گرم برای 2 لیتر شیر. این مقدار خیلی کمه. برای همین هم میتونیم این دوتا رو همزمان با هم به شیر اضافه کنیم. باکتری ها شانس فعال شدن رو دارن، ولی 5 ساعت هنوز خیلی کافی نیست. برای همین به مدت 14 تا 15 ساعت دقیق براتون تو قسمت توضیحات می نویسم همه اندازه ها و توضیحات اضافه تر رو. برای به مدت 14 تا 15 ساعت در دمای اتاق قرار میگیره، چون فعالیت باکتریا باید کمی آهسته تر بشه و قابل کنترل. برای همین هم طعم اسکیر یک طعم ترش خیلی ملایمی داره، حتی ملایم تر از پنیر کوارک. شما میتونید کمی از طعم اسکیر رو امتحان کنید. اگر ترشتر دوست داشتید تا 20 ساعت هم میتونید در دمای اتاق بذارید بمونه تا کمی ترشتر بشه. بعد از پایان مرحله دوم تمام محتوای کاسه رو خالی میکنم. داخل یک پارچه نخی که داخل آبکش گذاشتم و این دفعه مرحله تخمیر سوم در دمای یخچال صورت میگیره. آب اضافه داخل ماست در میاد و ماست بافت صفر و در عین حال خیلی نرم و مخملی میشه. دیگه در یخچال باکتریا خیلی آهسته‌تر عمل میکنن و تقریباً ترشتر هم نمیشن، مگر اینکه بخواد چند روزی در یخچال نگهداری بشه. پس تخمیر مرحله دوم خیلی مهمه که درجه ترش بودن اسکیر باب میلتون باشه. از 2 کیلو شیر 620 گرم اسکیر به دست اومد و به مدت 4 ساعت و نیم هم داخل یخچال بود. اسکیر یک محصول همزده شده است، پس در همین مرحله باید خیلی خوب و حسابی همزده بشه تا بخواد بافتش لطیف و یک دست بشه. حالا من خواستم بافت همزده نشده رو هم بهتون نشون بدم. کسانی که دوست دارن از اسکیر به عنوان نوشیدنی استفاده کنن، تخمیر رو تا مرحله دوم انجام میدن و به شکل یک نوشیدنی تخمیری پر از پروبیوتیک میتونن ازش استفاده کنن. دیگه اینطوری از تمام مواد مغذی داخل اسکیر هم استفاده کردن، یا اینکه میتونن با میوه‌های مختلف به شکل اسموتی استفاده کنن. الان دیگه نوشیدنی‌های اسکیر با طعم‌های مختلف در مغازه‌ها هست. اسکیر در این اواخر خیلی طرفدار پیدا کرده و فکر میکنم درست زمان مناسبی برای آموزش این محصول تخمیری بود. دوستان، اگر دسترسی به اسکیر یا ماست ایسلندی دارید، حتما این ماست رو تهیه کنید و بعد با اسکیری که خودتون در منزل درست کردید مقایسه کنید. نتیجه میتونه خیلی جالب باشه و فراموش نکنید که برای من
کامنت بذارید و نتیجه رو بنویسید. تا بعد دوستان.